طبق گزارش نهادهای ناظر بر اینترنت، در پی اعتراضات در داخل کشور، اتصال ایران با اینترنت جهانی به 5% حالت معمول رسید و اطلاعاتی که در داخل ایران رد و بدل می‌شد، منحصر شد به شبکه ملی اطلاعات. این یعنی کمتر کسی از کاربران داخل کشور میتونست به اینترنت وصل بشه. در چنین شرایطی کسب اطلاعات و دسترسی به سایت‌های خبری خارج از کشور حتی با VPN و پراکسی هم تقریباً غیر ممکن شد. یکی از راه‌های دسترسی به محتویات فناوریه که فایل برودکاستینگ نامیده میشه و همونطور که از نامش پیداست کارش انتقال فایل از طریق ماهواره است. توشه سرویسیه که این فناوری رو برای کاربران ایرانی و افغان ارائه میده و فایل‌های از جمله سایت‌های خبری رو برای کاربران ارسال می‌کنه. اگه یک رسیور و دیش معمولی دارید که میتونه به شبکه‌های ماهواری یا سات دسترسی داشته باشه، توی فهرست کانال‌ها شبکه‌ای با نام توشه رو می‌بینید. توشه هر 24 ساعت یک بار مجموعی از ویدیوها، اپلیکیشن‌های مفید، فیلترشکن، گیم و البته نسخه‌های آفلاین سایت‌های خبری خارج از کشور رو به صورت یک بسته در میاره و از طریق این شبکه ماهواری ارسال می‌کنه. کافیه که استیک مموری بزنید به درگاه USB رسیورتون و چند ساعتی صبر کنید تا بسته مورد نظر رو به شکل همون تصویری که روی صفحه است از دیش دریافت کنید. شما در واقع دارید تصویر رو ضبط می‌کنید که کلی داده توش ذخیره شده و قراره بعداً این داده‌ها رو از تصویر جدا کنید. این بسته در طول 24 ساعت مکرراً و پشت سر هم فرستاده میشه. بنابراین حتی اگه روی این شبکه پارازیت بندازن، قسمت‌هایی از بسته که به خاطر پارازیت دریافت نشده میتونه خود به خود تکمیل بشه. بعد از دریافت بسته، باید مموری استیک رو به کامپیوترتون بزنید یا با استفاده از یک کابل مبدل OTG اون رو به گوشی یا تبلت اندرویدیتون وصل کنید. حالا باید برنامه توشه رو از سایت توشه یا جاهای دیگه‌ای که در دسترس دانلود کنید یا کپیش رو از کسی بگیرید. حالا این برنامه میتونه داده‌های توی بسته، یعنی وبسایت‌ها، اپلیکیشن‌ها، ویدیوها و صداها رو از تصویری که ضبط کرده بودید جدا کنه و برای مثال وبسایت آفلاین BBC فارسی رو در اختیارتون بگذاره تا اخبار رو مطالعه کنید.